وقتی که زینب رسید قتلگاه، جسد عزیزش رو روی زمین گرم کربلا افتاده دید، به جای هر گونه شکایتی رفت به طرف جسد عزیزش ابی عبدالله، خطاب به جدش پیغمبر صداش بلند شد: یا رسول الله، یا رسول الله، صلی علیک ملیک السما، هذا حسینک مرمل بالدماء و مقطع الاعضاء. این کشته فتاده هامون حسین تو. ای دریغا نازکارای تنم، بوی خون می آید از پیراهنم. یعنی ای جد عزیزم، ای پیغمبر بزرگوار، یک نگاهی به صحرای گرم کربلا بکن. این حسین توست که در میان خاک و خون میغلطه و افتاده. مقطع الاعضاء. یوسف من پس چه شد پیراهنت، بر چه خاکی ریخت خون روشنت. بعد هم نقل میکنن که زینب دستها رو زیر جسد حسین ابن علی کرد، صداش بلند شد: پروردگارا این قربانی رو از آل محمد قبول بفرما.